میترسم از بعضی از آدم هایی که امروز دوستت دارند و فردا بدون هیچ توضیحی رهایت میکنند. آدم هایی که امروز پای درد دلت می نشینند و فردا بی‌رحمانه قضاوتت می کنند. آدم هایی که امروز لبخندشان را می بینی و فردا خشم و قهرشان را. آدم هایی که امروز با تعریفشان تو را به عرش می برند و فردا سخت بر زمینت می زنند. آدم هایی که مدام رنگ عوض می کنند و امروز سفیدند و فردا خاکستری و پس فردا سیاه. آدم هایی که فقط ظاهرا آدمند، چیزی هستند شبیه مداد رنگی های دوران بچگی. هرچی بخواهند میکشند، هر رنگی که بخواهند میزنند.